مادرجان، میمیرم از برایت، به آن روی بانو را خاک پایت. بگفتی الله و کردی کلانم، بمیرم بر صدای الله آید. ترانه بخشیده می شود از نام شکرانه، بخشیده به مولود مادر عزیزش اپای حسنیه. مادر خوب و مهربان، امروز شکرانه خواست جشن مولودتان را با بهترین تمنیاتها برایتان تبریک گوید. حرفهای خواست وصف کنیم که جای نوشته نشده باشند، چون مادر من ارزنده به بهترین حرفها و وصفها است. میگوید شکرانه. آنقدر شما را دوست می‌دارد که هنگام گفتن حرفهای دل خود اشک چشمانش را پر کرده بود و نمی‌توانست او احساس قلب خود را با سخن بیان کند. واقعا برای یک مادر اگر ساعت‌ها و روزها حرف زنیم هم ولی بازم کم است. آن همه بزرگیش را با جمله‌ها بیان کردن خیلی مشکل است. ما در عائله همگی 5 نفریم. 3 فرزند، 2 دختر، من و اپا منیژه و 1 پسر بهرام و اینچنین پدر و مادرم. ما خوشبخت‌ترین انسانیم که در کنار این 2 گنج بی‌بها عمر به سر میبریم. میگوید شکرانه. مادر جان، مادر بهترین من، امروز خواستم طریق این ترانه یک گوشه محبت قلبم را برایتان ابراز کنم و بدونید که تا کدام اندازه برای ما مهم و عزیز مادر. زندگی رو بدون وجود داشتن شما تصور کردنم غیر امکان است. امروز میخواهم برای تمام زحمت‌های کشیده‌تان از شما منتظری کنم. شما هستید که ما هستیم مادر. آنقدر دل بزرگ دارید که تمام مشکلی و رنج زندگی را به تنهایی پشت سر کردید، ولی بار نزد ما شکایت از زندگی نکردید. بار دلتنگی خود را به ما نشان ندادید. این بود بزرگیتان که همیشه در نزد ما لبخند زدید و از خوبی ها و خوشی ها حرف زدید و هرچی که شادی زندگی بود به ما بخشیدید مادر. از جانم فدای این گونه مادری که هستی خود را به ما بخشیده است. جشن مولودتان مبارک ای مادر فرشته. مادر جان، مادر خوب و خاکسار من، ما اکنون بزرگ شدیم و درک میکنیم که چه روزهای را پشت سر کردید، چه اتفاقهایی را که ندیدید تا به این روزها برسید. میدانم همش به خاطر ما بود. شما همیشه به خاطر ما تحمل کردید هرچی که سختی زندگی بود. پس میسزد که تمام عمر ما در خدمت شما باشیم. ولی اگر تمامی گنج دنیا را فدایتان کنیم هم نمیتواند به آن بزرگی شما برابر باشد. ای نور چشم ما فرزندان، ای هستی ما فرزندان، ثروت ما، مادر بهشتیم، جشن مولودتان مبارک. مادر جان، آن قلب بزرگ شما است که دست کمکتان به همه میرسد. شما خیلی زنی پرصبرید مادر، خیلی. پرصبریتان، دست خیریتان، نکوییتان، خوب و مهربان بودنتان از شما واقعا که یک مادر
فرشته می سازد. مادری فرشته ای من، خوب و بهترین من. کاش می دانستید مادر که چقدر دوستتون می دارم. این محبت را با سخن بیان کردن خیلی مشکل است، ولی فراموش نکنید که شما هستید که ما آرامش داریم. شما هستید که ما لبخند داریم. شما هستید که ما خوشبختیم. زمانی که بیمار شده بودید خداوند خودش میداند که چه حالی داشتیم. هیچ چیزی دنیا برایمان ارزش ندارد و جز سلامتی شما مادر. آن وقت درک کردیم که بالاتر از تمام گنج دنیا هستی شما است. امروز میخواهم بگویم برای تمام زحمت‌های کشیده‌تان، برای شب‌های بی‌خوابی‌تان، برای نگرانی‌هایتان، برای فداکاری‌هایتان و برای محبت‌هایتان از شما منت داریم مادر. و عذر می‌خواهیم که گاهی دانسته و ندانسته شما رو رنجانده باشیم. بعضن وقتهایی که با یگان رفتارم دلت رو میرنجانم خیلی پشیمون میشوم، خیلی ناراحت میشوم. این رو احساس میکنم مادر. پس برای همش عذر میخواهیم. فرزندانت رو ببخش مادر جان، ببخش. مولودتون مبارک مادری فداکارم. مادر، از خداوند میخواهم هیچگاه سرت درد را نبیند، هیچگاه دیگر بیمار نشوی، ناراحت نشوی. هرچی که خوشبختی زندگی است برایتان تمنایش میکنم. خدایا مادرم را همیشه نگهبان باش و سایه‌اش را از سرمان دور نگردان. مادر خوب و مهربان و یکتا و بی همتایم. جشن مولود و روز زاد روزتون باد مبارک ای مادر.